سلام و درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. یک همچین حرکت ماشین جذابی رو میخوایم با هم دیگه شبیه سازی کنیم، بریم که با هم دیگه یادش بگیریم. خب برای شروع دوستان کافیه که از یک ساختن جاده شروع کنیم. من یک جاده رو میسازم. تو این بین شما حتما ویدیو رو لایک کنید و کانال سابسکرایب کنید. جاده رو تو یک وکتور میسازم، یک لایه وکتور میسازم، اسمشو میذارم جاده. خب و بعد از اینی که ساختمش میام یک خطی رو مستقیما اینجوری براش رسم میکنم، بیام همچین خطی. خب من اینو رسمش کردم، از صفحم یه مقدار بیرون بزنه، نیازی هم نبوده اینقدر باشه، ولی خب دیگه ما کشیدیمش، زیاد مهم نیست. میام ابزار استایلم رو فعال میکنم و بعدش انتخابش میکنم. یک رنگی رو به جاده میدم. جاده معمولا یک مقدار مشکی، کمتر از مشکی، بین توسی و مشکیه، احتیاج به استروک نداره. الان من فیل رو فقط میدم بهش و این فیل ساخته شد. حالا یک سری خطوط میخوام روش بکشم. این خطوط من ترجیحاً من میخوام سفید بکشم، شما هر رنگی میتونید بکشید. من خطوط رو از جاده جدا میکشم، اسمشو میذارم مثلا لاینز. خب و من این لاین رو میام رسمش میکنم، یکیش رو برای مثال، یکیش رو برای اینکه مطمئن بشم که خوبه و اینجا میذارمش و رنگ مد نظرم رو براش انتخاب میکنم که همچین رنگیه و یک کریت چپ میزنم و ساخته میشه. برای اینی که اولا من توصیه میکنم که طراحیاتون رو داخل نرم ایلاستریتور انجام بدید، بعد بیارید داخل موهو، چون امکانات خیلی بیشتری داره برای طراحی، ولی اینجا هم خوب میبینید که به راحتی میشه، بستگی داره کجا راحت باشید. من از این کپی میگیرم، کنترل سی کنترل وی بزنم رو خودش، با یک فاصله از هم دیگه اینا رو میچینم. مثلا الان که شد سه تاشو با هم دیگه کپی میگیرم. حالا من مرتب نمیذارم، یکم فاصله می تنظیم نیست، شما یک مقدار تو این فاصله گذاری ها دقت کنید. من سه تاشو حالا کپی میگیرم. بعد از اینی که سه تا رو کپی گرفتم، این بار میام کنترل سی و کنترل وی رو میزنم، یک مقدار بیشتر کپی میگیرم. بذارید من اینو دیلیتش کنم. کنترل وی رو که زدم، شیفت رو نگه دارید دوستان، حتما. من شیفت رو نگه نداشته بودم. شیفت رو که نگه داشتید خیلی مرتب تر این جا به جا میشه و بعدش مجددا کنترل سی کنترل وی و یک بار دیگه این کار رو انجام میدم. خب بعد از اینی که این کار رو انجام دادم، میام و میرم سراغ یک چیز دیگه که نیاز دارم برای این جاده خودم. چیزی که نیاز دارم اینه که یک ماشین توش باشه. من یک ماشین رو ساخته بودم و انیمیتش هم کرده بودم. اگر اون ویدیو رو ندیدید، این بالا براتون میذارمش، اون ویدیو رو حتما نگاه کنید حالا سر فرصت. من برم اون ماشین رو الان مجددا برای خودم بیارمش. بذارید ببینم، اینجا گذاشتمش. خب من این ماشین رو فراخوانی میکنم توی نرم افزار، لایش رو اوکی میزنم. خب این ماشین من اومد. ماشین من روی جاده قرارش میدم. این سایز به نظر من براش مناسبه. خب فقط این لاین های جاده من احساس میکنم یه مقدار زیادی بزرگ شده الان که دارم با ماشین مقایسش میکنم. بذارید الان بهتر سایزش و خب میارمش اینجا و الان به نظر خودم خوبه. اینجا میذارمش دقیقا. خب یک خروجی بگیرم ببینم چه شکلی شد. الان به نظر من مناسب. خب اینو که ساختم، حالا نیاز دارم به نظر خود من یک بک‌گراندی داشته باشه. این دیگه شما میتونید از سایت فریپیک استفاده کنید، هر بک‌گراندی رو اونجا میتونید پیدا کنید، کافیه جستجوی ساده کنید، یا میتونید بک‌گراند رو طراحی کنید. در آینده به طراحی بک‌گراند میرسیم. اینجا ما دنبال طراحی بک‌گراند نیست، اینجا بحث انیمیت ماشین و یک حرکت. میام و از لایبرری خود موهو استفاده میکنم. اینجا میام ببینم چیا پیدا میکنم. مثلا من میزنم مون، میخوام این حرکت توی شب مثلا اتفاق بیفته. آقا بگردم ببینم چه چیزی پیدا میکنم. من این مون اینم هست. خب بذارید من یک سرچ دیگه کنم، ببینم ماونتین
امیدوارم اشتباه ننوشته باشم. مانتین رو امیدوارم درست نوشته باشم. بذار همون مون رو بیارم، ما این چیزا به ما نیومده. ام او ببینیم که زدیم جستجو کردیم چی پیدا کرده. با ام او مونتین چیزی پیدا نمیشه داخلش. این راسته کار ما. خب چیزی من در رابطه با مونتین نمیبینم. یک جستجو رو ریستر کنیم. نه خب چیزی پیدا نکنیم. همون مون رو میارم. مون رو که آوردم من از این تصویر خب راضیم. بذارید من این تصویر رو واردش کنم. دبل کلیک کنم روش. این تصویر رو میگه میخوام برات بیارم. منم خب میخوامش. خب نه شما رو که نه. این تصویر اوکی. لایش خب جاش اشتباهه. باید لایش بیاد خیلی پایین تر از جاده. باید بره زیر جاده یه جورایی لایش. و من به نظرم باید جاده و لاین رو هر جفت رو بیارم کمی چه کجش کردم. کمی بیارمش پایین تر. جاده و لاین رو بیارم پایین تر. اینجوری مدیریت کردن. لاین رو حالا فقط انتخاب کنم و اون رو یکم بیارم بالاتر وسط قرار بگیره. الان به نظرم اوکیه. ماشین جاش درست بشه. ماشین بیاد اینجا. این مونسکیپ رو هم کمی تغییرش بدم. خب به نظرم الان جاش خوبه. یک مقدار بزرگتر بشه. مثلا میخوام اینجاها باشه. خب کنترل فعلا بذارید ماهو بیارم توی صحنه. ما رو کوچیک‌تر میکنم من. خب بیارمش اینجا بریم. مثلا کنترل آر رو بزنم. فعلا یک همچین چیزی داریم. هرچند زیاد ماه جالبی هم نیست ولی خب دیگه حالا این بعدا شما میتونید به سلیقه خودتون یک هر ماهی که دلتون میخواد رو بسازید. من یک بک‌گراند نیاز دارم که بزنم اینجا. فقط این لایه‌ام که مربوط به چیز خاصی نیست. نه نیست. خب یک بک‌گراند اینجا برای خودم میکشم. حالا شما گفتم میتونید از بک‌گراندی که توی ایلاستریتور یا هر جای دیگه طراحی کردید یا اینی که با سلیقه خودتون یک چیز خیلی قشنگ پیاده سازی کنید. این رو رنگش رو به رنگ دلخواهم تغییر میدم. من ویندو میارم و وارد استایل میشم. من استایل رو همیشه میبرم چون یک مقدار کلا مزاحمت برای من ایجاد میکنه. دوست ندارم زیر جور دستم باشه. هر موقع دلم بخواد رو به رنگ آبی و سرمه‌ای یک رنگی رو انتخاب میکنم که رنگ شب من باشه. رو به مشکی میبرمش. حالا اینجا من کریت شیپ رو بزنم. یک همچین صحنه ای رو دارم. ستاره ها رو که توی آسمون خب توی همون فایل خود ماهو بود. یک همچین دشتی هم اینجا وجود داره. بازم احساس میکنم ماشین من بزرگه. ماشین رو کوچیک‌تر کنم. من ماشین رو بذارید کمی کوچیک‌ترش کنم. لایه 4 اسمشه ماشین. خب الان از نظر من ماشین بهتره. ماشین ببینم چرخاشم میچرخه. بله انیمیت شده است. گفتم که ویدیوشو براتون گذاشته بودم میتونید نگاه کنید. بعد از اینی که ماشین رو سایز کردیم چیز دیگه ای که من دوست دارم توی صحنه باشه یه چند تا درخت وحشتناکه تو شب دیگه. خب بزنیم ببینیم چی داره درخت. من میزنم تری ببینیم چی داره درخت ترسناک. این خوبه. و ببینم دیگه چی داره. این که نبود. آره اینم بیارم. دو تا درخت هم آوردیم الان ما برای مثال. خب دو تا درخت رو من یه کاری کنم. من کنترل X رو میزنم یا کنترل C رو میزنم فرق نمیکنه. خب فقط اول انتخابش کنم کنترل X. اون لایه‌شو من دیگه نمیخوام. حالا اینو میارم تو یه لایه باشن هر دو تا درخت. دلیلش رو بهتون میگم. فعلا بیارم لایه بالایی که در مورد درخت رو پاک میکنم. لایه درخت طبیعتا باید بیاد زیر جاده. بذارید اینجا باشه. بین جاده و اون بک‌گراند باشن. من انتخابش میکنم. چند تا کپی مختلف با سایزهای مختلف ازش میگیرم. مثلا شما اینجا باشی. شما آقایی که باشی اینجا باشی. یک مقدار بزرگتر شما. سایزهای مختلف. شما یک مقدار فاصله بیشتر اینجا. خب شما هم یک کنترل C کنترل V ازتون بگیریم و مثلا شما یک فلیپ بشی و
آره. و یه دونه از شما هم من کپی بگیرم، بیام اینجا و فلیپ کنم این رو، کمی سایزش رو تغییر بدم. خب الان اینا رو اوکی کردم. از درخت ها هم مثل اون خطوط جاده یک کپی میگیریم و میاریمش کمی این ورتر. همه درخت ها رو هم با هم انتخاب کنم، من یک جای مناسبی رو براشون انتخاب کنم، مثلا اینجا به نظر خودم خوبه. خب یک جاده ترسناکی الان ما درست کردیم. از ماه خوشم نمیاد از طراحی کلیش. بذارید ببینیم چیکار میتونیم کنیم واسش. من این رو دوست ندارم واقعیتش، اج اینجا رو حذف کنم، مثلا من اج رو نمیخوام. بعد یک تغییری بدم که دیگه شما هم هر جوری دلتون میخواد میتونید تغییر ایجاد کنید. من ببینم ویندو استایل تغییراتی میدم. ماه من میخوام آقا رو به سفید، اصلا سفید باشه، رو رنگ دیگه ای باشه، چه از این بهتر. کنترل آر رو بزنم. یک ماهی توی زمین آسمون داریم که ماه سفیده. معمولا توی حالا فیلم های ترسناک و این چیزای ماه یکم کاملش میکنن، این همچین شکل ماه نیست. ولی خب حالا یک مقدار بلر بهش بدم، مثلا در حد 5%، اسم میکنم کفایت کنه. چک کنم زیاد 5%، مثلا 2% کافیشه. آره یه مقدار حالت بلر داشته باشه ماه من. خب و عرض به حضورتون کنم که بریم یه تغییرات اعمال کنیم. من میخوام ماشین من یک حس حرکت بده توی جاده. بریم این حرکت ها رو با هم دیگه تنظیم کنیم. قبلش من یک چیزی دیگه یادم رفت اینجا بسازم، نور چراغ ماشین. این چیزی که باید با هم دیگه بسازیم. یک شیپ میارم، یک شیپی رو اینجا رسم میکنم به عنوان نور چراغ و کاری که میکنم اینه ترانسفورم پوینت رو میارم اینجا تنظیمش میکنم و اینجا هم کمی بزرگتر بشه. از بالا هم زیاد نیاز بره بالا کمی و پایین بیشتر. خب دقیقا مثل نور ماشین. من این رو انتخابش میکنم، یک رنگ بهش میدم. متاسفانه کاری که کردیم اشتباهی که بود این بود داخل لایه ماه ساختیمش. کنترل ایکس رو میزنم، میام این بالا، توی بالاترین لایه هم بالاخره چون نوریه که از ماشین میتابه یک نور میتابونم، اسمش میذارم لایت. خب و استروک داره، من اصلا قصد نداشتم کلا استروک داشته باشه، مهمم نیست. الان درستش میکنیم. اینو اول جاشو مشخص کنم، بذارید رنگش درست کنم، بعد باید بره زیر ماشین نه روی ماشین. رنگی که مد نظر من هست رنگ زرد هستش طبیعتا برای نور ماشین، یک مقدار تیرگیش بیشتر. آره بعد از اینی که این رنگ رو ساختم شیپش رو میسازم. الان اگر چک کنیم میبینیم که یک نور کاملا مصنوعیه که اصلا قشنگ نیست، که بعد این رو درستش کنیم اشکالاتش رو. من ویندو رو میزنم و عرض به حضورتون کنم که استایل رو میارم میبرم اسخای میکنم، بعد دبل کلیک روی لایت میکنم. کاری که میکنم اینه که یکم اوپاسیتیشو کم میکنم در حد 80% اوکیه و بلرش رو زیاد میکنم. اوکی شد و الان میبرمش زیر لایه ماشین خودم و حالا نگاش کنید کاملا این یک نور داره میتابه و خیلی هم عالیه. خب اگر هم دوست داشتید از اینجا نور زیاد باشه و اینجا نور کم باشه میتونید گرادینت بهش بدید که کارتون رو قشنگتر کنه. من الان اینو اوکی کردم و میخوام ببینم چه چیزایی قصد دارم حرکت بدم. ماشین وقتی رو به جلو حرکت کنه خب طبیعتاً بذارید ببینم اینا باید رو به عقب بیان. خب پس من باید یک تغییراتی رو اعمال کنم. بذارید رو به جلو که برن که درسته، اینا باید رو به عقب بیان. بله لاین رو بیارم ببینم درسته. همه اینا رو انتخاب میکنم من. بیاین جلو شما گل پسرا.
ببینید نگاه میکنم اینو میذارم رو خط، این رو خطه. ببینید ما میخوایم حرکت تکرار شونده بسازیم. خب دقت میکنیم برای اینکه اول و آخر حرکت مثل هم بشه باید این سری نکات رو رعایت کنیم. اینجا یک کلیک میکنم. خب میتونم از این استفاده کنم یا از این، فرقی نمیکنه از هر کدوم از ابزارها استفاده کنم. میام روی فریم 48 مثلا. خب میام روی فریم 48 میگم آقا شما از اینجا توی فریم 48 بلند شو بیا عقب تا نکنید تا کجا، تا جایی که یکی از این خطوط برسه به اینجا که حرکت تکرار شونده ما مسخره نشه. حالا میریم این خطها رو لاینر میکنیم. لاینرشون میکنیم که هیچ اشکالی توشون نباشه، یعنی حرکت یک نواخت اتفاق بیفته. میبینید الان دیگه آروم شروع نمیشه رو تند بره. بعد از اون میرم سایکلش میکنم و حالا میخوام خط جاده‌مو ببینم. ببینید این خط تا ابد داره ادامه پیدا میکنه. این برای خودش هی داره میره، این جاده میره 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 تا ابد. پس این جاده ما. خب حالا اتفاق بعدی که میخواد رقم بخوره اینه که من الان دارم نگاه میکنم چرخ ماشین خب سرعتش با جاده نمیخونه. من ترجیح میدم یک مقدار جاده رو جمع‌تر کنم اینجا، یعنی حرکتش رو تندتر کنم و حرکت چرخ ماشین رو هم تندتر کنم، یعنی ماشین من سریعتر داره حرکت میکنه. دیدید که اینو کشیدم رو عقب، حرکت اتوماتیک سریعتر اتفاق افتاد. میرم سراغ کار، لایه ماشینم رو پیدا میکنم، بازش میکنم، تغییراتی که قبلا اعمال کردیم، مثلا این ماشین چرخش اینه، درسته؟ میرم تو فریم 24 چند تا راه دارم. خب میتونم اینو جمع ترش کنم سرعت بره بالا. خب یا اینی که یه کار دیگه، من این منفی 270 میکنم منفی مثلا 700. خب البته این کار انجام دادم باید برای این یکی چرخ هم همین کار انجام بدم، یعنی منفی 700. ببینم اونم منفی زدم، یه موقع اشتباه نکرده باشم. الان باید حرکت چرخم هم تندتر باشه. میبینید خیلی بهتر شد. من این رو جمعش کنم، حالا چک کنم حرکت چرخ ها تندتر شد، حتی جادار تندتر هم بشه. این با یه کلیک ساده اتفاق میفته دیگه، زیاد پیچیده نیست. من اینو میتونم بکنم منفی 900 به نظر خودم، منفی 900 و این سایکلش هم که دیگه سر جای خودش اتفاق میفته. ببینید شما بیرون رو نگاه نکنید، کادر شما اینجاست، یعنی بیرون که انگار حرکت تکرار میشه تابلوه، اون چیزیه که بیرون از صفحه است، کسی که کار برای شماست نمیبینه. خب درخت‌ها رو میخوایم بریم با هم دیگه انیمیت کنیم. درخت‌ها هم به همین صورت باید بره جلو، همشون با هم دیگه. این درخت رو من میذارم این لبه و این درخت میشه یک الگو برای من. سعی میکنم سایز رو جوری تنظیم کنم که دو تا درخت به صورت کامل توی صحنه من جاشن. ببینید این خیلی مهمه برای اینی که حرکتی که میخواید انجام بدید یک حرکت سایکل باشه. ببینم تقریبا الان این جا شدن. این رو تنظیمش رو سعی کنید دقت کنید بشه. من میرم اینجا توی این فریم که کلیک میکنم و میام توی فریم 48 خودم، یا حتی آره دیگه 48 اوکی. خب میام اینجا ببینم این کدوم درخت بود. این از این درخته بود، یعنی اینکه این درخت پتانسیل اینو داره که بیاد جایگزینش بشه. خب چیزی که هست ما باید شکلمون یکم ادامه دار باشه. اینجا اشکال کاره، خب اینجا خالی میشه. الان ببینید یک چیزی رو باید درست کنیم. اینجا میریم زوم میکنیم روی شکلمون. من یکی از این درخت‌ها رو انتخاب میکنم. مثلا من میگم وقتی میرسم به این درخت میرسم دیگه، این میاد اینجا، درسته؟ و این درخته، خب و این و این و این و این
درسته؟ یه کنترل سی کنترل وی ازشون میگیرم، یه کپی دیگه باید بیاد اینجا، خب برای اینکه همه چیز مرتب بشه. خب ولی اگر میخواید کارتون تمیزتر باشه همیشه از کل کپی بگیرید، کنترل سی کنترل وی. من این کل رو که میارم اینجا یک مقدار همه چیز مرتب تر میشه. حالا فاصله این، خب این با این یکی چقدره؟ تقریبا همونو شبیه سازی میکنه، اینقدر فاصله است. خب الان کل روشو انتخاب میکنم. چی گفتم؟ انتخاب. خب و حالا که همه رو انتخاب کردم یک کلیک میکنم روی صفحه و توی فریم 1 و توی فریم 48 میام و کل همه چیز رو کمی جابجا میکنم. قراره که ببینم این بیاد جایگزین اون تهیهشه. بله دستم گذاشتم روش که اینجا باشه. اینجام الان همه چیز مرتبه. حالا همه رو لاینر میکنم. یک توضیح کوتاه بدم بهتون. این کاری که داریم انجام میدیم اول و آخر وقتی یه چیزی تکرار میشه مثل همه موقعی که دارین لوپ میکنید حرکت و سایکل میکنید حرکت رو دیگه به مشکل کمتری برخورد میکنید، ترجیحاً بهتر میشه اوضاع. الان من یک بار چکش کنم. کاری به کی فریم نداریم. اینجا هم مثلا میذارم اینجا. ببینید نوع حرکت جوریه که کاملا تکرار شونده. سال یه مقدار سرعت بالاست که من سرعت رو ترجیح میدم بیارم پایین‌تر. خب و اینجا هم که انیمیشن کلا تمام میشه. و خب بریم ببینیم چه اشکالی میتونیم ازش برطرف کنیم. مثلا تری رو من میارم، درخت‌ها رو، اینا سرعتشون کمی بالاست. خب من اینو میارم میکشمش، مثلا میگم آقا برو 96 شما. خب سرعت بیاد پایین. ببینید الان بهتر شد. خب اینم از این یه نوع انیمیت. البته توی یه انیمیت دیگه که بعدا میتونه آموزش میدیم توی چند جلسه آینده، دوربین حرکت میکنه، ماشین و درخت و این چیزا حرکت نمیکنه، دوربین همون حرکت میکنه و بقیه چیزا ثابتن. خب این یک حرکتی به درخت ها ما دادیم و چراغش مونده. من چراغش رو یه چک کنم. چراغ ما اینجا میایم مثلا میگیم آقا توی فریم 24 خب بیا این تغییراتی که میگیم اعمال کن. میخوام چشمک بزنه چراغ ماشین من. خب یک حالت انیمیشنی داشته باشه دیگه. کاری به بلرش نداریم. توی اپاسیتیش برای اینکه اینجا یه تغییر کوچیک اعمال کنیم خب میتونیم بیایم یک اینجا عدد بدیم، مثلا بگیم 79 یا 81، اصلا مهم نیست. خب اوکی رو که بزنم فقط انیمیتد افکت رو بزنم اوکی. حالا میام اینجا توی فریم بعدی من فریم 25 خب مجددا اینجا صفرش میکنم، تمام شد دیگه نداریم. حالا میام 2 تا جلوتر اینجا یا 3 تا جلوتر مثلا همینو دوباره کپی میکنم و میام بعد از اون این یکی رو کپی میکنم. یعنی میگم که آقا اینجا از اینجا تا اینجا همون خودت باش. خب یکی دو تا هم فرق کنه حالا میتونید همون ثابتش هم کنید، ولی یکی دو تا هم فرق کنه مهم نیست عدد نور. خب از اینجا یهو صفر شو، از اینجا تا اینجا صفر باش، اینجا دوباره یهو برگرد رو هم عدد قبلیت. ببینیم چطوری میشه. دیدید به همین سادگی. حالا اینو کپی میکنم چند جا میذارم توی پروژم دیگه، نمیخوام به صورت سایکل باشه که یه چیز ثابت باشه. من این رو به صورت رندوم میذارم چند جای پروژم. خب اینا نزدیکتر بشن به هم دیگه، حس قشنگ تری رو میده. من ببینید الان این اتفاق افتاد. حالا با تمام یوسفا این کارهایی که انجام دادیم، چیز دیگه ای که میخوام این پشت بک‌گراند ما یک حرکت جزئی داشته باشه که یکم همه چیز رو طبیعی تر کنه. من مون رو اول انتخاب کنم، یک حرکت ویگل به مون بدم. من میگم آقا شما بیا خب یک حرکتی رو از اینجا داشته باش تا مثلا اینجا همین. خب و این حرکت رو من میخوام که
یک ویگل بهش بدم، یک نویز بهش بدم. خب ببینم خیلی نویز زیاده، من همون 10 خودش سر جاش باشه، اسکیلش رو زیاد دستکاری نمی کنم، اینتروالش 6 بذارم ببینم. نه اصلا خوب نشد. ببینیم این حرکت رو نه به نظرم جالب نشد اینجوری. من یک نویزی مجدداً ببخشید بهش بدم، یک مقدار روش مانور بدیم ببینیم بدون اینکه به هم بریزه تغییری میکنه. نه متاسفانه کلا این رو نویز خوب جواب نداد. بذارید من با کل لایش این کارو کنم و نویز بهش بدم ببینم حالا بازم به هم میریزه. نه این بار به هم نریخت. خب خیلی زیاد نمیخوام حرکتش بشه، 10 تا کافیه. اسکیل و حرکت بزرگی حرکتش رو بیشتر میکنه. ببینید موقعی که میبینید پوینت ها به هم میریزه بیاین از ترانسفورم پوینت استفاده کنید. ببینید الان بازم حرکت زیاد کمترش میکنم، خیلی بیشتر باید این عدد رو ببرم بالا، مثلا بشه 100. خب حتی بیشتر از اینها 200. حرکت ما خب خیلی جزئی تر اتفاق میفته. میبینید این حرکت رو من خیلی میپسندم، 350 میذارم و دیگه تموم، زیاد دستکاریش نمی کنم. و اینم از حرکت ماه ماست. این رو میارم همین اول کار میذارم و الان اوکیه. ماه ما داره آروم حرکت میکنه. یک بک‌گراند کلی داریم اینجا اینها و میایم کلش رو من انتخاب میکنم و میارمش یکم این ورتر، توی فریم 1 میذارم اینجا باشه، توی فریم 240 هم میگم آقا بیا مثلا اینجا که جلوی ما هم بگیری مقدار. خب حالا این چه اتفاقی میفته؟ ببینید ماشین من که داره حرکت میکنه میاد جلو، همه چیز قشنگ مرتب داره سر جای خودش انجام میشه. من یک اکسپورت انیمیشن از این بگیرم، اکسپورت انیمیشن رو که بزنم میگه کجا، میگم آقا برو توی فولدر 36 کنار همین فایل خودش. خب توی فولدر 36 خب انتهای رندر من گفتم شما ببینیدش. ببینید یک همچین انیمیشن ماشینی رو داریم ما. ببینید خیلی قشنگ و زیبا ماشین ما انگار داره حرکت میکنه، ماه داره حرکت میکنه. از اول بیارمش، ماه داره حرکت میکنه، درخت‌ها دارن حرکت میکنن، جاده هم داره حرکت میکنه و خیلی قشنگ. شما میتونید ستاره ها رو هم انیمیت کنید، چشمک زنشون کنید، دقیقاً مثل همین چراغ ماشین و حالا با ابزارهای مختلفی میشه این کار انجام داد. امیدوارم که از آموزش لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.